انسان بودن یعنی چی؟ ما عملاً میمونهای بدون مویی هستیم که روی دو پا را میریم. توی دویدن خیلی خوبیم، البته بعضیامون. یه زبون خیلی پیشرفته داریم، نه فقط یکی بلکه صدها، شاید هزاران زبان. بستگی به این داره که زبان رو چجوری تعریف کنیم. بدون ابزار نمیتونیم کاری از پیش ببریم. خلاقیم. ابزارها و زبونمون به همون اجازه دادن ایده های خیلی پیچیده و انتزاعی توی ذهنمون رو بیان کنیم و همینطور تو کل کره زمین هم پخش شدیم. همه این چیزایی که ما رو به عنوان انسان تعریف میکنن برمیگردن به موجوداتی که جمجمه هایی مثل این داشتن. این جمجمه به اسم سانگیران 17 شناخته میشه. اینو توی جزیره جاوا توی اندونزی پیدا کردن و متعلق به کسیه که حدود 1.5 میلیون سال پیش زندگی میکرده. امروزه به این موجودات میگیم هومو ارکتوس یا انسان راست قامت. اونها اولین انسانهایی هستن که واقعا لایق اسم انسان بودن. از ظاهرشون گرفته تا تکنولوژیشون و اینکه توی کل دنیا پخش شده بودن و شاید حتی توانایی‌های هنری و زبانی داشتن. این آدم‌ها یه جهش بزرگ توی تکاملی انسان بودن. امروز میخوام توضیح بدم چی باعث میشه اونها انقدر خاص باشن و چرا فکر میکنیم اونها اولین انسان‌های واقعی بودن. هومو ارکتوس خیلی خوب مطالعه شده، اما با این حال هنوز هم دقیقاً نمیدونیم از کجا اومده. بعد از یک یخبندان بزرگ حدود 2.5 میلیون سال پیش چندین گونه مختلف از هوموهای اولیه و آسترالوپیتکوس ها یا همون جنوبی کوپی ها همزمان توی شرق آفریقا وجود داشتن. هومو هابیلیس مدت‌ها به عنوان اولین عضو جنس ما یعنی هومو شناخته میشد، چون با ابزارهای سنگی پیدا شده بود. اما بعضی انسانشناسا فکر میکنن اینقدر ابتداییه که حتی نمیشه اون رو در گروه این جنس قرار داد و احتمالاً یه جورایی نزدیکتر به آسترالوپیتکوس هست. هومو رودولفنسیس یا انسان رودولفی به نظر میرسه یه نسخه بزرگتر از هابیلیس باشه، ولی اینکه اصلاً یک گونه جداست یا نه هنوز مورد بحثه. بیشتر انسانشناسا قبول دارن که هابیلیس و رودولفنسیس گونه‌های جداگانه‌ای هستند، ولی چون هنوز بحث زیاده راحت‌تر به هر دوشون بگیم هوموهای اولیه. با جدا کردن این دوتا از آسترالوپیتکوس‌ها و هوموهای اولیه هنوز نمیدونیم دقیقاً هومو ارکتوس کی و کجا به وجود اومده. قدیمی ترین فسیلی که همه روش توافق دارن مربوط به حدود 1.9 میلیون سال پیش و از کوبیفورا در کنیا پیدا شده، جایی که با هابیلیس و رودولفنسیس همزمان بوده. اما یکی از معروف ترین فسیل های هومو ارکتوس اولیه اصلا از خارج آفریقا اومده، از دمانیسی توی گرجستان و مربوط به 1.8 میلیون سال پیش. این کشف نشون داد که هومو ارکتوس خیلی زود بعد از اینکه تکامل پیدا کرده دست به سفرهای طولانی از دشت‌های آفریقا زده و جالبتر این که برای این کار نیاز به مغز بزرگی هم نداشته. در گونه‌ای که بهش میگیم هومو ارکتوس تنوع خیلی زیادی وجود داره. اونها 1.8 میلیون سال روی 3 قاره زندگی کردن. اینقدر تنوع زیاده که ممکنه اونها رو به عنوان یک گونه دیگه مثل هومو ارگاستر یا همون کارورز بشناسیم. ولی ما امروز این پیچیدگی‌ها رو نادیده میگیریم و همه رو توی همون هومو ارکتوس حساب میکنیم. با اینکه اونها انقدر تنوع داشتن و مدت زمان طولانی وجود داشتن، یه سری ویژگی مشترک دارن که میشه گفت قطعاً مربوط به هومو ارکتوس. در مقایسه با هوموهای اولیه و آسترالوپیتکوس ها بدنهای بزرگتر، دندونهای کوچکتر و فک‌های کوچکتری داشتن. اما اولین تغییر بزرگ مغزهای بزرگشونه. هومو ارکتوس های اولیه که میشه بهشون گفت هومو ارگاستر مثل اونا که تو دمانیسی گرجستان پیدا شدن فقط حدود 540 سی مغز داشتن، بزرگتر از یک شامپانزه ولی نه خیلی. اگه بخوایم اینو با هومو ارکتوس هایی مثل سانگیران 17 که 5 میلیون سال بعد توی اندونزی زندگی میکردن مقایسه کنیم، اونها مغزی حدود 1200 سی داشتن. برای مقایسه یه هومو ساپینس مدرن مثل من و شما حدود 1350 سی مغز داره. پس توی اون 5 میلیون سال مغزهاشون تقریباً 3 برابر شده و به سطح مدرنی رسیده. این واقعاً تغییر بزرگیه. هومو ارکتوس اولین انسان تباری بود که توانایی دویدن داشت. از لگن‌های کوتاه و کاسه‌ای شکلشون میشه اینو فهمید. مدل‌های ریاضی نشون میدن که احتمالاً میتونستن تا 5 ساعت پشت سر هم بدوئن. این خیلی بیشتر از توانایی خیلی از ما هست. واضحه که آدم اگه تمام بدنش پوشیده از مو باشه نمیتونه انقدر بدوه، چون خیلی سخت میشه. جالب اینجاست که مطالعات ژنتیکی نشون دادن ژن‌های پوست تیره حدود 1.2 میلیون سال پیش تکامل پیدا کردن. یعنی پوستشون تا اون زمان در معرض آفتاب بوده. پس احتمالاً هومو ارکتوس اولین انسان تباری بود که بدون مو شده بود.
هومو ارکتوس فقط یه شامپانزه‌ای که صاف راه میرفت نبود، خیلی بیشتر شبیه ما بود. راههای طولانی تری و برای پیدا کردن غذا میرفت و غذایی که میخورد خیلی با کیفیت تر بود تا بتونه انرژی این مغز بزرگ رو تأمین کنه. هومو ارکتوس فقط یک میمون صاف راه رونده نبود. اونا سبک زندگی داشتن که برای بقیه دوران پارین سنگی آشنا و شبیه انسان مدرن بود. واقعا نمیشه با اطمینان گفت که هومو ارکتوس چطوری حیوانات رو شکار میکرده، اما از روی استخوان‌هایی که ازشون باقی مونده و نشونه‌هایی که روی اونهاست معلومه که به بخش‌های پر انرژی و مغذی بدن حیوانات دسترسی داشتن. اینطور نبوده که فقط از لاشه‌ها تغذیه کنن. حیوانات بزرگی شکار میکردن مثل اسب‌های آبی و زرافه‌ها. پس هر روشی که داشتن معلومه که مهارت‌های شکار پیشرفته‌ای رو توسعه داده بودن. دویدن و شکار کردن قدم بزرگی توی تکامل ما بوده، اما یکی از ویژگی‌های اصلی هومو ساپینس زبانه. سوال اینه، آیا هومو ارکتوس هم میتونسته صحبت کنه؟ جواب دادن به این سوال یه مقدار سخته. برای اینکه زبان وجود داشته باشه باید یه سری پیش نیازهای زیستی فراهم بشه. اولیش داشتن مغزهای بزرگتره که همونطور که قبلا گفتیم هومو ارکتوس‌های بعدی داشتن. ولی بزرگ بودن مغز به تنهایی کافی نیست. باید به طور خاص برای زبان طراحی شده باشه. علاوه بر اون مغز باید توی سطح شناختی خیلی بالایی هم کار کنه. طبق منابع علمی ژن‌های SRGAP2C و SRGAP2D در تحقیقاتی که توی آزمایشگاه انجام شده نشون دادن که با افزایش اتصال پذیری مغز مرتبط بودن. جالبه که این ژن‌ها ظاهراً همزمان با ظاهر شدن هومو ارکتوس توی سوابق باستانشناسی تکامل پیدا کردن. نه اینکه هومو ارکتوس زبانی به پیچیدگی زبان ما داشته اصلاً، ولی زبان مثل هر ویژگی دیگه این نتیجه تکامله. بعیده که زبان به یک باره و کامل فقط توی گونه ما یعنی هومو ساپینس ظاهر شده باشه. منطقیه که فکر کنیم که پایه‌های زبان توی هومو ارکتوس وجود داشته. شاید یه جور توانایی زبان اولیه یا حتی یه زبان اشاره پیشرفته. به طور دقیق نمیدونیم. قطعاً گفتنش هم سخته چون کلمات و حرکات توی سوابق باستانشناسی حفظ نمیشن، ولی اگه به ابزارها و فناوری‌هایی که از خودشون به جا گذاشتن نگاه کنیم معلوم میشه که خیلی باهوش بودن. فناوری که هومو ارکتوس بیشتر از همه باهاش شناخته میشه و احتمالاً یه مزیت تکاملی بزرگ بهش داده آتشه. اینطور تصور میشه که قبل از کشف آتش اجداد ما کلی زمان و انرژی صرف هضم گوشت خام و غذاهای سخت میکردن. واسه همینم هست که آسترالوپیتکوس ها فک‌های ضخیم و محکمی داشتن، ولی وقتی آتیش کشف شد این کار برای ما راحت تر شد. آتیش به معده ما اجازه داد تا کمتر کار کنه و مغزمون از اون انرژی اضافه استفاده کنه تا بزرگتر بشه. این نظریه خیلی جالبیه، اما یه مشکل اساسی داره. قدیمی ترین شواهدی که بیشتر باستانشناسا برای استفاده از آتیش قبولش دارن حدود 780,000 سال پیش توی اسرائیله. خیلی دیرتر از وقتی که مغزهای بزرگ توی فسیل ها دیده میشن. البته سایت های قدیمی تر مثل کوبی فورا توی کنیا در حال کشفن که ممکنه شواهد استفاده از آتش رو تا 1.5 میلیون سال پیش به عقب تر ببرن. مشکل اینه که گفتنش خیلی سخته چون انسان ها تنها موجوداتی نیستن که میتونن آتش روشن کنن. آتش میتونه کاملا طبیعی ایجاد بشه. با توجه به شواهد کم برای استفاده عمدی از آتش سوالهای جدیدی مطرح میشه. اونا چطوری به مناطق جدید، مخصوصا مناطق سردتر گسترش پیدا کردن؟ چطوری بدون آتش گرم میشدن؟ شاید به هم نزدیک میشدن، شاید یه جور لباس ابتدایی داشتن، شاید هم هیچ کدوم. شاید اصلا اجداد ما از آتش برای پختن غذا استفاده نمیکردن. تحلیل خاک‌های کشف شده از دره اولدووا که مربوط به 1.7 میلیون سال پیشه نشون میده که اون منطقه ممکنه چشمه‌های آب گرم طبیعی داشته. این باعث شده محققا فکر کنن که نقش این آب گرم توی تکامل ما چی بوده. به جای کباب کردن گوشت و گیاه و دانه‌ها، آیا ما اونها رو میجوشوندیم؟ تصور کنید یه هومو ارکتوس قدیمی نشسته توی چشمه آب گرم و داره از گرمای آب لذت میبره. دقیقاً مثل من و شما. این خیلی انسانگونه است. یه بحث بزرگ دیگه هم درباره هومو ارکتوس و آب هست. معلومه که هومو ارکتوس یا اونهایی که از آفریقا خارج شدن عمدن و آگاهانه این کار رو نکردن. احتمالاً فقط حیوانات رو دنبال میکردن، از فرصتهای محیطی استفاده میکردن و به دنبال غذاشون توی دنیا پخش شدن. ولی شاید توی جنوب شرق آسیا واقعاً یه سری مهاجرت‌های عمدی انجام دادن. همین چند سال پیش یه گونه جدید از انسان تبارها در جزیره لوزان توی فیلیپین کشف شد. چند سال قبل از اون هم ابزارهای سنگی مربوط به حدود 700,000 سال پیش توی فیلیپین پیدا شد. چیزی که این کشفیات رو خاص میکنه اینه که جزایر فیلیپین توی اون زمان هم جزیره بودن.
هیچ راه منطقی برای اینکه یک انسان تبار به این جزایر پیاده برسه وجود نداره. حداقل باید یه مسیر کوتاه دریایی چند کیلومتری رو طی می‌کردن. پس حالا سوال اینه، اونها چطوری به اونجا رسیدن؟ اتفاقی بوده؟ توی یه سونامی گیر افتادن یا این مهاجرت عمدی بوده؟ آیا هومو ارکتوس عمدن تصمیم گرفت این چندین کیلومتر دریا رو طی کنه و از یه سرزمین جدید برای زندگی استفاده کنه؟ تکامل هومو ارکتوس همزمان با ظاهر شدن ناگهانی نوع جدید ابزار به نام آشولین در سوابق باستان شناسیه. با اینکه به نظر ساده میاد، اما این واقعا یه جهش بزرگ برای انسان بوده. قبل از این انسان تبارها ابزارهایی به سبک فرهنگ اولدوایی درست می‌کردند و وقتی این ابزارها رو می‌ساختن انگار هیچ تلاشی برای شکل دادن به هسته ابزار نمی‌کردند. در واقع فقط یک لبه برنده ایجاد می‌کردند و بعد ابزار آماده بود. اما ابزارهای آشولین از هر دو طرف تراشیده می‌شدند. این واقعا یک انقلابی در ابزارسازی بود و برای رسیدن به این شکل زیبا باید کلی تراشه از سنگ جدا می‌کردند. حتی برای یک ابزار ساده ممکن بود 20 یا 30 تراشه جدا بشه. این نشون دهنده یک سطحی از تفکر خلاقانه در هومو ارکتوس هست. تبرهای دستی آشولین احتمالاً یک کاربرد خاص نداشتند. ازشون برای شکار استفاده می‌کردند، برای تکه تکه کردن شکار هم قطعاً کاربرد داشتند. شاید حتی برای کار روی چوب و استخوان هم استفاده می‌شدند و واقعاً شبیه به چاقوی سوئیسی عمل می‌کردند. این ابزارها خیلی سنگینن و قطعاً میتونستن باهاشون یه حیوان رو تکه تکه کنن یا حتی یه چیزی رو بشکنن. اینکه هومو ارکتوس چقدر با چوب و استخوان کار میکرده واقعاً مشخص نیست. قدیمی‌ترین نیزه‌های چوبی که تا حالا پیدا شده، نیزه‌های 500,000 ساله شونینگنه که در سوابق باستان شناسی حفظ شدن. احتمالاً توسط یه نئاندرتال یا پیش نئاندرتال ساخته شده، ولی در همون بازه زمانی هومو ارکتوس هم هست. قطعاً هومو ارکتوس به راحتی میتونسته چیزی مشابه این ابزار رو بسازه. اگه میتونستن در 20 یا 30 مرحله سنگ رو به تبر دستی تبدیل کنن، قطعاً میتونستن یه چوب رو هم تیز کنن. برای ابزارهای استخونی هم به همین صورت. شواهد کمه ولی ناقص نیست. یکی از برجسته ترین شواهد از دره اولدوایه که شامل یک سرنیزه فوق‌العاده میشه. اگه هومو ارکتوس این ابزار را ساخته باشه که شواهد هم همین رو نشون میده، پس این هم یک مثال فوق‌العاده از هوش اونهاست. اگر ابزارسازی و کار با ابزار یکی از ویژگی‌های تعریف کننده ما و نشونه‌ای از انسان بودن باشه، پس قطعاً و بدون هیچ شکی هومو ارکتوس هم عضو گروه انسان‌ها بوده. از بین تمام ویژگی‌هایی که امروز گفتم، هنر شاید بهترین تعریف برای انسان بودن باشه. هیچ حیوان دیگه‌ای مثل ما هومو ساپینس تولید هنر نمی‌کنه. پس اگه بخوایم تصمیم بگیریم که هومو ارکتوس انسان بوده یا نه، اینکه آیا هنر تولید می‌کرده یا نه خیلی مهمه. بهترین و شاید تنها مثال از خلاقیت یک هومو ارکتوس این صدفیه که توی جاوا پیدا شده. لایه‌ای که این صدف توش پیدا شده بین 500,000 تا 400,000 سال پیش قدمت داره. پس قطعاً توی بازه زمانی هومو ارکتوسه، نه هومو ساپینس. و همونطور که می‌بینید یک کسی روش یه سری خط کشیده. در واقع خط‌هایی رو روی صدف حکاکی کرده. آیا این خط‌های ساده رو باید یک نوع خلاقیت یا یه عمل نمادین حساب کنیم؟ یا فقط یک کار بی‌دقت از طرف یک انسان تبار قدیمی؟ واقعاً فرقی نمی‌کنه، چون در هر صورت فوق‌العاده است. مثل زبان، بیان هنری هم چیزی بوده که ما یاد گرفتیم، تکامل پیدا کردیم تا انجامش بدیم. و شاید دانه‌های این خلاقیتی که هر روز دور برمون می‌بینیم با یه حرکت ساده در صدها هزار سال پیش کاشته شده. یک حرکت تصادفی دست که یه خط روی یک صدف کشیده و شاید اون خط نظر اون انسان تبار رو جلب کرده و بعد یه خط دیگه و یه خط دیگه. به نظر همین کارهای ساده ممکنه جرقه‌ای بوده باشه که چند تا نورون مغز رو که قبلا متصل نبودن به هم وصل کنن و باعث تمام چیزهای زیبایی شده که امروز دور برمون می‌بینیم. هر جا که هومو ارکتوس رو پیدا می‌کنیم متوجه میشیم که مدت زمان زیادی زندگی کرده. سوابق فسیلی اون حدود 2 میلیون سال رو پوشش میده، از تقریباً 2 میلیون سال پیش توی اتیوپی تا 117,000 سال پیش توی جاوا، اندونزی. پس چی باعث شد که هومو ارکتوس به پایان کارش برسه؟ باز هم نمیتونیم 100% مطمئن باشیم، ولی احتمالاً تغییرات آب و هوایی در این موضوع نقش داشته. مثلا توی اندونزی جنگل‌های باز به سرعت تبدیل به جنگل‌های بارانی شدن، همین هایی که امروز می‌بینیم. و وقتی شرایط گرمتر و مرطوب‌تر شد، شاید هومو ارکتوس نتونست خودش رو با این تغییرات وفق بده.
با این حال میراث هومو ارکتوس باقی موند. وقتی توی سرتاسر دنیا سفر کرد، شاید جمعیت‌هایی رو پشت سر خودش باقی گذاشت که با گذر زمان به گونه‌های جدیدی تبدیل شدند. یک گزینه اصلی هومو فلورسینسیس یا انسان فلورسیه که توی جزیره فلورس اندونزی پیدا شده. فسیل هایی که تا حالا پیدا کردیم بین 700,000 تا 70,000 سال قدمت دارن که توی چارچوب تکامل انسان و پیشا تاریخ واقعا جدید به حساب میان. به نظر میاد بزرگسال‌های این گونه فقط 1 متر قد داشتن و همین باعث شده بهشون لقب هابیت بدن. تحقیقات مختلف به نتایج متفاوتی رسیدن. بیشترشون احتمالاً میگن که هومو فلورسینسیس از هومو ارکتوس تکامل پیدا کرده و پدیده‌ای به نام کوتاه شدن جزیره‌ای رو تجربه کرده. اما همه با این ایده موافق نیستن. یه عده میگن شاید این گونه از یک گونه ناشناخته و قدیمی‌تر نشأت گرفته چون یه سری ویژگی‌های ابتدایی دارن. شاید یه نوعی از آسترالوپیتکوس بوده که از آفریقا خارج شده. با توجه به اینکه میدونیم هومو ارکتوس مدت خیلی طولانی توی اون منطقه بوده، منطقی ترین اجدادشون هم همینها هستن. ولی این واقعیت که انسان فلورسی احتمالاً تحت تاثیر کوتاه شدن جزیره‌ای بوده نشون میده که اگه ارکتوس تونسته از آب رد بشه، پس نمیتونسته این کار رو به صورت منظم انجام بده. یعنی نمیتونسته هر وقت دلش خواست از جزیره بیرون بره. و اگر نمیتونستن راحت برن به جای دیگه یا منابع دیگه‌ای پیدا کنن. در این صورت فشار برای کوتاه شدن انقدر شدید نمیشد. یک گونه عجیب دیگه به اسم هومو نالدی هم به عنوان یک نسل احتمالی از هومو ارکتوس پیشنهاد شده. نالدی داخل یک غار عمیق توی آفریقای جنوبی در سال 2013 کشف شد و تا حالا بقایای 15 نفر فقط توی یک اتاقک غار پیدا شده. با اینکه دقیق نمیدونیم ارکتوس اجداد مستقیمشون بوده یا نه، ولی احتمال زیادی داره که اینجوری بوده چون دوره‌های زمانشون با هم همپوشانی دارن و ویژگی‌های خیلی مدرنی دارن که توی هوموهای اولیه یا آسترالوپیتکوس ها نیست. اما تقریبا مطمئنیم که ارکتوس حداقل 3 گونه رو به وجود آورده. گونه ما یعنی انسان خردمند یا هومو ساپینس، نئاندرتال ها و دنیسوواها. اینکه آخرین جد مشترک ما نئاندرتال ها و دنیسوواها چگونه‌ای بودن هنوز محل بحثه. میدونیم یکی از اجدادمون ارکتوس بوده. قطعاً توی شجره نامه خانوادگیمون هست. ولی آیا ما مستقیم ازش تکامل پیدا کردیم یا نه؟ عده‌ای از انسانشناسا چنین باوری دارن. یه نظریه به اسم فرضیه چند منطقه‌ای وجود داره که میگه با اینکه فاصله جغرافیایی بین هومو ارکتوس ها خیلی زیاد بوده، ممکنه این گونه تقریباً به طور همزمان توی نقاط مختلف دنیا از طریق تبادل ژنتیکی مداوم به هومو ساپینس تکامل پیدا کرده باشه. البته همونطور که گفتم این نظریه امروز خیلی طرفدار نداره. ممکنه فکر کنین حالا که میدونیم هومو ساپینس با نئاندرتال ها و دنیسوواها آمیزش داشته، پس این فرضیه درسته. جوابش در واقع اینه که هم بله هم خیر. به خاطر تحقیقات ژنتیکی الان میدونیم که تکامل انسان توی مناطق مختلفی مثل آفریقا، اروپا و آسیا اتفاق افتاده. پس از این نظر تکامل ما چند منطقه‌ای بوده، ولی مشخصاً فرضیه چند منطقه‌ای به آفریقا جایگاه ویژه‌ای نمیده. چیزی که سوابق فسیلی و شواهد ژنتیکی نشون میده اینه که ما هنوز عمدتاً یه گونه آفریقایی هستیم. بیشتر تکامل ما اونجا اتفاق افتاده، ولی نه به صورت انحصاری. به نوعی میشه گفت جذب بقیه انسان تبارهای باستانی شدیم. مسئله بیشتر اینه که این آمیزش تا چه حدی بوده، اما در مقیاس کلی خیلی زیاد نبوده. یه عده دیگه فکر میکنن شاید یه گونه میانی وجود داشته. استدلالشون اینه که ارکتوس هایی که توی آفریقا موندن حدود 800,000 سال پیش به یک گونه به اسم هومو هایدلبرگنسیس یا انسان هایدلبرگی تکامل پیدا کردن. هایدلبرگنسیس بعداً از آفریقا مهاجرت کرد. اونهایی که توی آفریقا موندن به هومو ساپینس تبدیل شدن و اونهایی که به اروپا و آسیا رفتن به نئاندرتال ها و دنیسوواها تکامل پیدا کردن. ماهیت دقیق روابط بین این گونه‌های مختلف هنوز مشخص نیست و این بحث به خاطر پیچیدگیش معروفه و بهش میگن آشفتگی در میانه. فسیل‌های زیادی هم نداریم که مربوط به اون دوره حساس بین 800,000 تا 500,000 سال پیش باشن و هر بار که توی یک اتفاق نادر یکی پیدا میشه تصور رو پیچیده‌تر میکنه. به سختی میشه با قطعیت درباره رویدادهای پیچیده‌ای که 500,000 سال تا 1,000,000 سال پیش اتفاق افتاده صحبت کرد. طبیعتاً کار سختیه. میخوایم این ویدیو رو با یک نکته تموم کنیم. هر وقت میبینیم شامپانزه ها یا گوریل ها دارن بازی میکنن یا مثل یک خانواده با هم تعامل دارن، نمیتونیم شباهت خودمون رو توی اونها نبینیم. رفتارهاشون، حالتهاشون، بازیهاشون، همشون برای ما خیلی آشناست. حالا تصور کنید که میتونستیم 1,000,000 سال به عقب برگردیم. توی یک غار توی اندونزی
و یک خانواده ارکتوس رو ببینیم که دور آتیش نشستن، دارن آشپزی میکنن، ابزار درست میکنن، میخندن، شاید حتی حرف میزنن. قطعاً اونا رو به چشم انسان میدیدیم. رابطهشون با ما، انسانیت ذاتیشون برامون کاملا واضح و مشخص بود. با تمام تفاوت‌هایی که بین ما هست، با وجود این فاصله زمانی عظیم، باز هم بی تردید انسان بودنشون رو حس میکردیم. میشه گفت یک بخشی از ارکتوس توی وجود همه ما هست. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و اگر هنوز کانال تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب نکردید، ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.